من خیلی خوشحالم که دوستان قدیم و حضار محترم رو میبینم و ایشالله اگر اشکال فنی عجیب غریبی نیاد یه مختصر صحبت هایی میکنیم. منظور اینه که من میخواستم راجع به طنز و طنز دوره مشروطه صحبت کنم. صداتون نیست؟ بفرمایید. خب البته مسئله اینه که در زمان مشروطه، یعنی دو دهه اول قرن بیستم، وضعیت خاصی در ایران بود و در جاهای دیگر خاورمیانه هم، و این باعث شد که طنز به صورت فوق‌العاده عجیبی شکوفا شود. منظور من از طنز این است که سابقا به طور کلی در ایران بیشتر مسئله طنز به صورتی که ما امروز به کار میبریم نبوده، و کلمه طنز به عنوان ستایر که محتوای اجتماعی و سیاسی و انتقاد اجتماعی داشته باشه به اون صورت سابقا در نبوده، با وجود اینکه طنز، کلمه طنز در خیلی جاها، مثلا تاریخ بیهقی به کار رفته، خیلی جاهای دیگه به کار رفته، با اون صورت استفاده نمی شده. بیشتر من فرقی که می دونید، من نمیخوام به جزئیات برم، که بین هجو و هزل و طنز فرق هست. هجو اونه که بیشتر جنبه شخصی داشته باشه، انتقاد شخصی باشه. هزل بیشتر مسئله جوک و مسائل بیشتر سکسی به اصطلاح در میان است. طنز به معنی ستایری که ما امروز از اون استفاده می کنیم، یعنی انتقاد اجتماعی. منظور مسئله این نباشه که شخص خودش در اون مطرح شده بشه و خصوصیات شخصی رو مطرح بکنه، بیشتر راجع به اجتماع، وضعی که اجتماع داره صحبت میکنه. این تا این اواخر، یعنی تا زمان فلواقع میشه گفت، تا خود زمان ده خدا به اون صورت به کار نمیرفته. و حتی وقتی که ده خدا صحبت از طنز میکنه و شاعر مشهور آذربایجانی صابر، علی اکبر صابر رو بحث میکنه، میگه که فوق‌العاده است و فلان، حجو او، طنز او را حجو صادق میگه. حجو صادق یعنی هنوز طنز به اون صورت به کار نمیرفته. و البته طنز به صورت های اجتماعی در دوره کلاسیک فارسی هم خیلی بوده. من از این که یه مختصری، البته بیشتر شما حتما آشنا هستید از این جور انتقادهای اجتماعی، از دوره کلاسیک چند تا براتون مثال میارم. مثلا سعدی میگه خلاف رأی سلطان رأی جستن، به خون خیش باشد دست شستن. اگر خود روز را گوید شبستین، بباید گفت اینک ماه و پروین. ببینید چقدر قشنگ زورگویی رو نشون میده. یا مثلا فرض کنید در اون داستان مشهور نظامی که دو انوشیروان با وزیرش داشته میرفته، دو تا مور دارن با هم صحبت میکنن. این میپرسه که اینا چیکار میکنن، چه صحبتی دارن. میگه که این دو نسب صحبت این دو نه از پی رامشگری است، خطبه ز بهر زناشوهری است. دختری هم این مرغ بدان مرغ داد، شیربها خواهد از او بام داد. کینده ویران بگذاری به ما، نیز چنان چنین چند سپاری به ما.
آندگر گفت که از این در گذر، جور ملک بینو برو غم مخر یا مخور، که باید همقافیه باشه. گر ملک این است نبس روزگار، زنده ویران دهمد صد هزار. ببینید به صورت که انتقاد اجتماعی را به چه صورت قشنگی معرفی میکنه. یا مثلا عبید زاکانی خیلی داره از این در رساله اخلاق الاشراف میگه پادشاهان از پی یک مصلحت صد خون کنند، و یا به صورت خیلی قشنگی میگه که اینو تصور بکنید که در زمان مغولان، یعنی در زمان ابوسعید ایلخان میگه که نواده چنگیزه، میگه خیلی شرح مفصلی میگه العدالت تورس الفلاکه، یعنی عدالت فلاکت میاره. البته مسخره میکنه ها، از دید شاهان اینو میگه. میگه چنگیز خان که اکنون به کوری اعدا در درک الاسفل مقتدا و پیشوای مغولان و مغولان اولین و آخرین است، تا هزاران نفر بیگناه را به تیغ بیدریغ در نیاورد و پادشاهی روی زمین بر او مقرر نگشت. یا بیاییم به حافظ که خیلی داره به صورت آیرونیکل. مثلا میگه شیخ ما گفت خطا بر قلم سون نرفت، آفرین بر نظر پاک خطا بینش باد، خطا پوشش باد. یا مثلا همین مطلب رو ناصر خسرو قبل از این که به سفر حج بره به روایتی در که دیوانش هست، یا همین شعر منصوب به این غزات هم هست، میگه خدایا راست گویم فتنه از توست، ولی از ترس نتوانم چخیدن. اگر ریگی به کفش خود نداری، چرا بایست خوبان را آفریدن؟ به تازی میزنی هم برخیز، به آهو میزنی برگریختن. و یا البته همین مضمون رو مثلا خیام هم گفته به صورت دیگه. یا فرض کنیم که حتی آدمی مثل بابا طاهر که پارسا بود و نمیخواست چون رو چرا بکنه و فلان، به صورت قشنگی میگه منطقه که خدا رو خطاب نمی کنه، چرخ رو خطاب میکنه. حرفش اینه که خدا نه، من چرخ رو مسئول میگیرم. میگه اگر دستم رسد بر چرخ گردون، از این پرسم که این چون است و آن چون، یکی را داده ای صد ناز و نعمت، یکی را قرص جو آلوده در خون. و از این نوع انتقادات در فارسی کلاسیک البته هست، ولی واقعا میشه گفت که در دوره مشروطه وضع عوض میشه به علل مختلف که براتون خواهم گفت. یکی اینه که یعنی فی الواقع طنز اجتماعی به صورتی که امروز ما میشناسیم فی الواقع از بطن مشروطه فی الواقع برمیخیزه، به این صورت که اولا علتش اینه که تا اون وقت معمولا شاعران به اصطلاح متکی به حکمرانان و پادشاهان بودن، در صورتی که به این صورت در دوره مشروطه این از میان میره و مردم فی الواقع بانی و طرفدار شاعران میشن یا نویسندگان میشن. و فی الواقع به وجود آمدن رسانه ها که به اون خواهم پرداخت، یعنی به وجود آمدن مطبوعات، باعث میشه که یعنی شاعران و طنز نویسان نویسندگان
کسان دیگری داشته باشن، حامیان دیگری داشته باشن و بدین صورت بینا یعنی بینا اهمیت داده میشه. و آمارش رو براتون خواهم گفت. حالا ببینید از لحاظ وضع سیاسی ببینیم که در اون زمان چی بوده. وضع دو قرن یعنی دو دهه قرن بیستم رو در نظر بیارید. یکی اول اینه که در 1903 فلواقع آلمان میخواد به آبای خلیج فارس، آبای گرم خلیج فارس دسترسی پیدا کنه، همونطور که روسیه میخواست. یعنی و به تقابل از این و میاد آلمان میخواد با عثمانی همپیمان میشه که بعدها هم در جنگ میگفتم قرار بعد از قرارداد 1907 که فی الواقع ایران رو به دو قسمت تقسیم میکنم، حالا رو میدم به روسیه قسمت تحت نفوذ و وسط که بیابون بیشتر اصفهان و اطراف اونو هم به ایران واگذار میکنن. و بعد از درست این وقتی است که مظفرالدین شاه فرمان مشروطیت رو صادر میکنه. و جالب اینجاست که کسان، من اینا رو خیلی خلاصه‌وار بگم دیگه، به طور کلی در 1907 فرمان مشروطه صادر میشه و بعد از اون یعنی فرواقع بعد از این که مظفرالدین شاه اساسنامه مشروطه رو امضا میکنن در عرض دو هفته میمیره. اتفاقهای زیادی میفته و تا میاییم دوره مشروطه که شروع میشه و فلان و تا فرواقع میاییم به جنگ اول، به جنگ اول و یعنی تنز نمیسی به طور کلی از میشه گفت که تا زم رسیدن رضا شاه به قدرت وجود داره. بعد از اون هست که رضا شاه و خودش چیزها رو مثل مطبوعات رو دیگه کم کم به طور کلی ممنوع میکنه، کسی جرأت نمیکنه حرفی بزنه. بگذارید چون به این صورتی که ما ادبیات دوره مشروطه یکی از جالبترین ادوار تاریخ ادبیات ایران میباشد، هم از لحاظ موضوع، نوع ادبی، زبان، شیوه بیان و هم از لحاظ داشتن مخاطبانی زیادتر و متفاوتتر و هم به خاطر اینکه مسائل بنیادی زیادی را مطرح میکنه. با ادبیات گذشته از این لحاظ فرق داره. به طور کلی همونطور که گفتم رابطه شاعر و نویسنده با خوانندهش عوض میشه در این دوره. نویسندگان و شاعران که در گذشته اغلب توفیل بارگاه عمرا و سلاطین بودند، اکنون می توانستن با اتکا با بی‌نفس و آزادی عمل عمل کنند، آزادی عمل داشته باشند و اجباری به جبهه سایی و یا خوش آمدگویی نبود. یکی از جالبترین دستاوردهای این پدیده تغییر جهتی بود که در رابطه بین شعرا و نویسندگان از یک طرف و مدعوان و حامیان آنها از طرف دیگر به وجود آمد. حمایت طبقه مرفه الحال و حاکمه که از سوی دیگر جای خود را به پشتیبانی از طبقات
عادی و اکثریت مردم داد. سابقا توجه کنید که شعرها معمولا پیش شاه ها امیران می رفتن و ممدوح اونا بودن و در صورتی که حالا دیگه طبقه معمولی، طبقه حتی طبقه پایین به اصطلاح با اونا طرف بودن و از این لحاظ مثالهای خیلی جالبی خواهم داد. در دوران انقلاب مشروطه، هنگامی که تلاش برای آزادی به اوج خود رسیده بود، لااقل ایده زیادی از شاعران و نویسندگان خود را مکلف به بیدار ساختن اذهان مردم می‌دانستند و ایده‌ای هم به خاطر اونها یعنی زندگی خود کشته شدن. فرض کنیم عشقی یا فرخی یزدی که میگن دهانش رو دوختن. با وجود این که با تعداد باسوادان تغییر زیادی نکرده بود، وقتی که نشریه به دست یکی میرسید، آن را برای تعداد زیادی که سواد نداشتن میخواند. مثلا فرض به حالا میرسیم به اینجا، فرض کنیم که یعنی فرض این واقعیتیست که در مجله ملا نصرالدین که در تفلیس چاپ میشد، برای در سال 1920 برای مدتی اومدند، یعنی جلیل ممدخلی زاده و حمید خانم که خانم دکتر که کتابشون رو نشون دادن، این خاطرات حمید خانم است از زندگی همسرش جلیل ممدخلی زاده که نویسنده مدیر اصلی ملا نصرالدین بود. کاریکاتورها رو خواهید دید. و ببینید اینا وقتی که اومدن تبریز در یعنی هر شماره در تبریز چاپ کردن. روز اولی که در اومد روز اولی که چاپ شد 1000 نسخه چاپ کردن. در همون روز اول 600 شماره فروش رفت. روز دوم مخبر دوله دستور داد که اینو توقیف کنن، روزنامه رو. حمید خانم اومد داد بیداد کرد و فلان، فقط 4 تا نسخه از این رو به ماموران داد، بقیه رو رد کرد، از در عقب فرستاد بیرون. توجه کنی که در اون زمان در تبریز در 1920 در یک روز میتونستن 1000 نسخه از یک مجله چاپ کنن. و جالب اینجاست که این مجله به ترکی چاپ میشد و در سنگرهای تبریز اونایی که سواد نداشتن معمولا شعرهای صابر رو میخوندن و یه مدتی ملا نصرالدین اومدن ملا نصرالدین قدغن شد و اینها رو در بارهای به اصطلاح منسوجات می آوردن، مخفیانه می آوردن به ایران. و یکی از داستانهای جالب اینه که اینو تکفیر کردن ملایان و گفتن که این از ملا نصرالدین از شمشیر شمر بدتره. و چون جلیل ممدخلی زاده رو تکفیر کرده بودن، با اونم چه کسی، یکی از فی‌الواقع روشنفکرترین آخوندهای مجتهدین اون زمان، آخوند ملا کاظم خراسانی، حمید خانم تفنگچی میگیره تا همسرش دفاع کنه.
در مورد مجله دیگه، یعنی سوره سرافیل که نسبت خیلی زیادی با ملا نصرالدین داره و حتی در بعضی موارد تقلید میکنه از دلخلا از ملا نصرالدین، و در یک مورد شعری به ترکی در برای در تسلیت به اصطلاح حجت الاسلام یا حجت الاسلام قفقاز میفرسته و میگه که هم بخور اگر اون رفت اشکالی نداره، ما شیخ نوری رو داریم، حسن دبوری رو داریم، اینجور چیه به شعر ترکی میگه ده خدا این رو. به حسابی که کردن میگن که بعضی از شماره های سوره سرافیل در تهران و جاهای دیگه 23,000 نسخه فروش میرفته که فوق العاده زیاده، تصورشو بکنید که چقدر عجیبه. و به طور کلی صفحات، یعنی میشه گفت که رابطه سوره سرافیل با ملا نصرالدین که بعداً شرح میدم خیلی نزدیک بود. در اغلب مسائل پرسش های از سوی صابر میشد درباره، چون صابر خود رو بیشتر ایرانی حساب میکرد، همونطور که جلیل امام میخولی زاده هم خود را از نخشوان بود و پدر یعنی جدش از ایران رفته بود. اینا علاقه فوق‌العاده‌ای به ایران داشتن، حالا نقاشی هاش رو کارتون ها رو بعدم میگم. خلاصه همکاری این اجازه تعداد مجلات رو براتون بگم. ادوارد براند که تاریخ ادبیاتی نوشته، فی‌الواقع این کتابی که من براتون باید نشون بدم، این کتابه تاریخ که در اساس این لیست فهرست مجلاتی است که در ایران چاپ شده و این رو محمد علی تربیت جمع کرده بود و براند این رو تمام اشعاری که در اون زمان اشعار طنزآمیزی که چاپ می شده جمع کرده و از کسانی که از ایران گریخته بودند زمان استبداد صغیر اینا رو جمع می کنه و مقدمه به فارسی خیلی قشنگی که داره، معمولا فارسی فوق‌العاده‌ای می نویسه، میگه براتون بخونم از فارسی که براند نوشته. میگه که این اشعار را میشه گفت تاریخ منظوم انقلاب ایران میتوان حساب کرد، اشعار طنزی این دوره رو. میگه این نمونه ادبیات جدیده به خوبی ثابت میکند که روح شعر و طبع سخن پروری در ایران معدوم نشده. سهل است که به واسطه سوق این انقلاب اخیر رونق تازه یافته و تأثیری بزرگ در آتیه ملت به ظهور خواهد آورد. اولا از حیث موضوع اشعار قدما تقریبا عبارت بود از مدایح پادشاهان و بزرگان و غزلیات و اخلاق و فلسفه و تصرف، آنچه راجع به اوزا و احوال معاشیه، یعنی مربوط به معاش روزانه برشته آورده برشته این از آورده کمتر کم است، ولی
در این ادبیات میگه در اینا استفاده میکنن. بعدم میگه که طبقه عامه ملت در این استفاده میکنن. ثانیا از لحاظ اسلوب نیز این ادبیات جدیده یک تازگی و اهمیت مخصوصی دارد و آن این است که اغلب در اغلب اشعاری که در این دوره جدید سروده‌اند حقیقت را برای اینکه همه کس بتواند فهم نماید در لباس هزل و مذاق جلوه داده‌اند و یا با یکی از پرده‌های موسیقی هماهنگ ساختند تا با آسانی قبول عامه گفتند. بدیهی است که شخص هر قد دارای اخلاق حمیده و تصیب نفس باشد باز وی را شنیدن عیوب خود بی پرده چنان خوش نخواهد آمد. حقیقت گویی در وی تأثیری چندان نخواهد کرد، ولی در شکل حزل و مزاح آن را به میل و رغبت خواهد خواند و البته بی تأثیر نخواهد بود. این ببینید نوشته ادوارد که در اینه. از لحاظ این چه مقداری این تعداد روزنامه ها چطوری شده براتون بگم. ببینید که ادوارد براون میگه که از تاریخ نشر اول نشر در ایران یعنی از سال 1838 که میرزا صالح شیرازی اولین روزنامه رو در ایران شروع میکنه تا سال 1912 یا 1914 جمعاً 371 روزنامه و نشریه هفتگی یا ماهانه در ایران چاپ شد. 371 از اینها 18 تا به زبانهای غیر فارسی بودند. از آغاز تا سال 1900 فقط 39 روزنامه رو در نشریه داشتن. ببینید 332 روزنامه و نشریه در حدود یک دهه یا 14 سال بگیم چاپ شدن. شما تصورشو بکنید که چقدر زیاد بوده اهمیت این دوره. و با انقلاب مشروطه تحول بزرگی هم از لحاظ شعر و هم از لحاظ نثر در ایران به وجود اومد، به خاطر اینکه تا اون زمان فلواقع روزنامه نگاری به صورتی که ما میشناسیم نبود و زبان مغلق و به صورت درباری اون دوره نمیتونست به اون صورت برای روزنامه یا نشریات ادواری خوب باشه و در نتیجه زبان مردمی کم کم شروع میشه و اولین بار ده خداست که زبان عامیانه رو به کار میبره. البته میگن که در اولین بار در داستان نویسی جمالزاده است که در فارسی شکر است در 1921 در برلین اینو شروع میکنه، ولی قبل از اون البته ده خدا بوده است. و اینجا فقط من میخوام از لحاظ این که مثال هایی که از لحاظ سبک بگم و خیلی جالب هست. دو شعر از یکی اینی که از لحاظ نصر گفتم در چند پرند ده خدا که عبارت در شور اسرافیل چاپ شد، اینا به اصطلاح فلواقع همون زبان عامیانه برای اولین بار به صورت فوق‌العاده‌ای به کار میره و اصطلاحاتی که به کار میبره مثال های خواهم آورد ازش. و در شعر
نه همه اینها شاعران اینجوری بودن. مثلا شاعرانی مثلا لاهوتی یا ملک الشعرای بهار شعر را به صورت سنتی همون کلاسیک می سرودن. مثلا در همین کتابی که من نشون دادم 15 شعر از ملک الشعرای بهار اومده که هر یکی به یک وزن است و وضعی فوق‌العاده متفاوتی داره. ولی در مورد ده خدا شعرهای مثلا از لحاظ این که استفاده میکنه از اصطلاحات عامیانه و همچنین از لحاظ این که استفاده میکنه از تصنیف. تصنیف یکی از عمده ترین وسایلی بوده که در اون زمان به کار می‌رفته. عارف اینا رو در کنسرت ها می‌خونده و فوق‌العاده باعث تحریک مردم می‌شده. ببینید من برای مثال اجازه بدید فقط دو تا شعر از ده خدا براتون بخونم که شاید بشه گفت که اگه پیداش کنم به جزه نگید ببینم کجا کنم. یکی به صورت یک تصنیف، یعنی یک مادر و بچه با هم دیگه صحبت میکنن که رؤسا و ملت نام داره. میگه خاک به سرم بچه به هوش آمده، به خواب ننه یک سر دو گوش آمده. گریه نکن ظلم میاد بخوره، گرگ میاد بزبزی رو میبره. تخ تخ سکی نازی پیشی پیش، بیتره که این همه خوردی کمه. تخ تخ سکی نازی پیشی پیش، لالا جونم گولم باشی کیش کیش. از گشنگی ننه دارم جون میدم، گریه نکن فردا بهت نون میدم. دستم ببین آخش چقدر یخ شده، تفتف جونم ببه ممه اخ شده. اخه سرم چرا اینقدر چرخ میزنه، تو سده چی پیش جا می کنه. خیخه جونم چش چه هاک هاک، وای خاله چشماش چرا افتاد به تا. وای بچم رفت سجب رود رود، مانده بیا من آه و عصب رود رود. ببینین چقدر قشنگی این از راز این که یعنی ملت رو به بچه، دولت رو به مادر که از این غافله. البته میگن که این از لحاظی شاید این از یک شعر خیلی مشهور گوته ارل کنینگ که داستان یک به اصطلاح پری یا دیویست که به خواب یه بچه‌ای که داره با پدرش اینو در آغوش گرفته برای مداوای در یک شب تاریکی میبره و شوپن اینو به شعر به سرود به موسیقی در آورده. البته احتمال این که اینو به خدا از اونجا گرفته باشه هست، ولی به نظر من شاید از صابر گرفته، برای اینکه صابرم شعرهای نظیر این داره که میگه بعضی به اصطلاح بخواب اگر هم کسی بخواب بخواب که اگر کسی بیدار بشه وای بر من و فلان، مثالهای زیادی داره. یه شعر دیگری که بذارید یه شعر دیگری هم بخونم که فوق‌العاده قشنگه. این شعریست که باز به صورت
چیز شیر عامیانه است. ننه جان خواب بودم، خواب دیدم. این ترجمه ایست فلواقع از صابر که خیلی مشهور میشه در فارسی. ماه رمضان شد ننه جان، نان و گوشت ارزان شد ننه جان، خواب من دروغ بود ننه جان، هرچه دیدم دروغ بود ننه جان. ننه جان خواب بودم، خواب دیدم. مشروطه به پا شد ننه جان، عیشه فقرا شد ننه جان، خواب من دروغ بود ننه جان، هرچه دیدم دروغ بود ننه جان. ننه جان خواب بودم، خواب دیدم. کوچه قشنگ است ننه جان، شهر ما شهر فرنگ است ننه جان، خواب من دروغ بود ننه جان، هرچه دیدم دروغ بود ننه جان. حمام تمیز است ننه جان، بشکم بریز است ننه جان، باز حمام خراب است ننه جان، بلدی به خواب است ننه جان. ننه جان گریه مکن، غصه مخور، نان شکری میخرم باسد، چادر زری میخرم باسد، تا تو فکر رخت میکنی ننه منو سیاه بخت میکنی ننه. حالا از این گذشته یک شعر، این فرباقشان یک شعر دیگری هست که اینم شعر قشنگیست، آکبلای مال ده خداست. ببینید چقدر قشنگ میگه اینا. براون به انگلیسی ترجمه کرده، ترجمه خوبی هم کرده. آکبلای به اصطلاح خطاب میکنه، یک روزنامه نویسه به رفیقش خطاب میکنه. مردود خدا رانده هر بنده آکب، از دلگک معروف نماینده آکبلای، با شوخی و مسخره و خنده آکبلای، نه از مرده گذشتی و نه از زنده آکبلای، هستی تو چه یک پهلو و یک دنده آکبلای، نه بیم ز کفین و نه جنگیر و نه رمها، نه خوف ز درویش و نه از جذبه و نه از ها، نه ترس، نه ترس و با ترس با مسخره و نه ترس از مسخره و نه از پیشتو شبشال. پیشتو میدونید که تپانچه شبشال. مشکل ببری گور سر زنده آکبلا، صد بار نگفتم که خیال تو محال است، تا نیمی از این طایفه محبوس جوال است. محبوس جوال که میدونید که این زنها رو میگه، محبوس جوال است، برای اینکه وقتی که کسی رو، زنی رو محکوم به مرگ میکردن، تو جوال میکردن و از بالای بلندی میانداختن. و در یکی از شعرهای دیگه، یعنی قطعات دیگرش، خطاب میکنه به اسیر جوال خانم. صد بار نگفتم که خیال تو محال است، تا نیمی از این طایفه محبوس جوال است، یعنی نصف مملکت ظاهر شود اسلام در این قوم خیال است، هی باز بزن حرف پراکنده آکب کن. گاهی به پر و پاچه درویش پریدی، گه پرده کاغذلوه آخون دریدی. میدونی کاغذلوه چیه؟ کاغذلوه قدیم، در زمان قدیم شیشه نبود، شیشه معمولا شیشه رنگی بود. کاغذلوه کاغذ میچسبوندن به پنجره که چیزهای کوچک داشتن. میگه گاهی به پر و پاچه درویش پریدی، گه پرده کاغذلوه خواب آخوند بریدی، اسرار نهان را همه در سور دمیدی، یعنی در سور اسرافی دمیدی. رو در باستی باید چی؟ پوست کنده آکبلای، هستی تو چه یک پهلو و یک درده آکبلای. از گرسنگی مرد رعیت به جهنم، و نیست در این قوم معیت به جهنم، تریاک پرید ارق همیت به جهنم،
خوش باش تو با مطرب و سازنده اکبلا. تو منتظری رشوه در ایران رود از یا آخون ز قانون و ز عدلیه شود شاد، اسلام ز رمان و ز مرشد شود آزاد. یک دفعه بگو مرده شود زنده اکبلا. ببینید این شعراش فوق العاده جالبه و از حالا شرح اینو شرح تمام اینو چون بحث زیادی نداریم نمیذارم. از لحاظ ترانه و اینا رو هم گفتم. ببینید به طور کلی یه شعرهای عامیانه ای بودن که مردم می ساختن، یعنی مثلا قبلا اینجوری بوده از لحاظ این که قبل از مرد به صورت عامیانه گفتم، چون مثلا وقتی که مظفرالدین شاه میاد میگن دسته های مطرب در تهران میگفتن برگ چوگاندار اومده، آبجی مظفر اومده، دور دور و دورش ببین، دورش رو ببین، امیر بهادورش رو ببین، چادر چاشورش کنید، از شهر بیرونش کنید. مردم میگفتن، یعنی به این صورت بود. و از لحاظ این که اجازه بدید یه چند تا شعری هم از لحاظ به واقع من اگر اجازه بدید من در رو ببندم که نای شعرهای چند شعر به طور کلی براتون بخونم که شعرهای شعرهای دیگری بودن که قبل از یعنی قبل از این مثلا ده خدا یا شعرهای دیگری بودن. و یکی از اینا که امیری بود، امیری که به مدتی به اصطلاح یکی از یکی از ادیب الممالک فراهانی، یکی از شعرهای اولیه بود که به صورت میشه گفت یعنی شعر کلاسیک فارسی رو برای طنز به همون صورت به کار میبره، ولی اشعار فوق یعنی کلمات فوق العاده جدیدی به کار میبره. احزاب سیاسی اون دوره رو ببینید چجوری وصف میکنه. احزاب سیاسی: خدا رحمت کند مرحوم میرزا آغاسی را، ببخشد جای آن بر خلق احزاب سیاسی را، ترقی اعتدالی انقلابی ارتجاعیون دموکراسی و رادیکال و عشقی اسکنازی را، وزارت دادن طفلان و وکالت کردن پیران، مجاهد ساختن افیونیان ریگماسی را، دونور گشتن توالت کردن پیران فرسوده، فکل بستن به گردن کودکان لوس و لاسی را، عروسک کنج کردن، گربه رکسندن، پلو خوردن، پریشیدن به هم اوراق قانون اساسی را، اونیورسیتی و فاکولته در ایران نبود یارم، کجا تعلیم دادن این گروه دیپلماسی را، ندیدم فایدت ز احزاب جز ضدیت شخصی، خدا برچیند از بیخ و از بیخ این بساط رشک و ماسی را. از کسانی که فی الواقع در اواخر دوره مشروطه به انتقاد پرداختن و بیشتر از لحاظ
بیشتر به نصر بود نوشته هاشون. دو نفر رو فقط میتونم یعنی به عنوان عبدتی سیاد بودن مثال میارم. یکی مدکم خانی که در روزنامه قانون انتقادات خیلی جالبی داره. مثلا یکی از انتقاداتش به اسم اصول مذهب دیوانیانه که در می نویسه خداوند عالم خاک ایران و اهل ایران را برای چه آفریده است؟ از برای این که به چند نفر الوات بیگی خوش بگذارد. اسم مبارک این الوات چیست؟ اولیای دولت علیه ایران. این اولیای شریف به چه هنر صاحب چنین امتیاز شدند؟ به هنر اینکه ایران را فقیرترین، ذلیلترین، خرابترین از همه نقاط روی زمین ساختند. و همین جوری به انتقاد میگه. فوق‌العاده جالبه. و یکی دیگه از آدمایی که فوق‌العاده صاحب ذوق و هنری بوده متاسفانه کشته میشه، میرزا خان کرمانی که میدونید این رو با دو رفیقش با وجود اینکه پناهنده سیاسی بودن به تحویل ایران در عثمانی میدن و میرزا روحی کرمانی و خبیر ملک رو و اینها رو محمد علی شاه زیر درخت نسترن سر میبره. و این کتابی داره یعنی میرزا خان کتابی داره به اسم رضوان که تازگی چند سال پیش هم تقریبا 20 سال پیش چاپ شد و به تقلید از گلستان سعدیه. چند تا حکایت کوچولو از براتون میخونم. یکی از سلاطین جابر حکیمی را گفت که مرویز حضرت رسول اکرم را سایه نبوده. این معنی با اصول حکمت چگونه تطبیق یابد؟ حکیم گفت ای کاش خدای عزوجل را نیز سایه نبودی تا خلقی بیاسودی. و اینکه میگن شاه سایه خداست. خیشتن را سایه خدا خانی گرچه پیش از تو خسروان بودن کاش هر را نبود همچو توی سایه تا مردمان بیاسودندی. یکی از وکلای ایران در دربار شاهی دزدی را دید که به معرض قتل می بردن. گفت در حقیقت این دزد را کشتن واجب است زیرا بدون لباس رسمی و منصب دولتی میخواهد دزدی کند. یکی از ملوک پارسایی را گفت بس همتی عالی داشتی که دنیا را گذاشتی. زاهد گفت همتی تو عالی تر است که از آخرت گذشتی و از نعیم بهشتی. دو تا دیگه براتون بخونم. شاهنشاه ایران از سفیر انگلیس پرسید طرق و شوارع ایران چرا بدین پای غیر منظم و صعب العبور است؟ سفیر عرض کرد به واسطه این که مهندسین این مملکت همیشه منحصر به یابو و قاتل بوده است. یعنی اول اونا میادن راه رو پیدا میکردن بعدن هم میومدن. و یکی دیگه امام جمعه تهران به تلاشی عظیم افتاد و بحران سختش روی نمود. روزان دکتر را به عیادت می آوردن. خوردن شراب کهنه تجویز کرد. امام جمعه استیحاش نمود که بخورم به جهنم خواهم رفت. دکتر گفت اگر نخوری زودتر خواهید رفت. داستان های فوق‌العاده جالبی داره. و
چند شعر براتون از لحاظ چقدر وقت داریم ما؟ وقت که در واقع تمومه، ولی بفرمایید چون اون سلایدر هم باید نشون بدیم. آره وقت واقعا اصل قضیه رو نتونستم توجیه کنم. به هر حال بفرمایید. پس بفرمایید. هم ترکیش رو میخونم هم پارسیش رو میخونم بس این که وقتی رو دیگه چیز کنم. ببینید اشرف گیلانی یکی از واقعا فوق العاده از نویسان عجیبی بود. آدمی بود که یه آدمی بود به هیچی نداشت و اهمیتی هم نمیداد و آخر سرم می جنگید، مبارزه می کرد. آدم فوق العاده ای بود و این به قول سعید نفیسی از این کاری هم نمی شد با این آدم به اصطلاح عجیبی که من روزی مثلا سعید نفیسی راجبش می نویسه روزی نشد که این روزنامه یعنی نسیم شمار ولوله ای در تهران نه اندازد. دولت های مکرر از دست او به سو آمدند، اما با این سید جلنبر آسمانجر با رسته بی اعتنا به همه کسی و همه چیز چه می شد کرد؟ به چه دردش ها می خورد را جرف کنند؟ مگر در زندان آرام می نشست؟ حافظه عجیبی داشت، هرچی می سرود بدون یاد داشت در ذهنش بود، می خواند، محتاج به قلم و کاغذ نبود. و این جالبه که تمام شعرهای صابر رو مرتب روز دیگرش ترجمه می کرد و گاهی ترجمه هاش یه مقدار زیاد طولانی، ولی فوق العاده ترجمه های خوبی هم داره. آخر سرم بدبخت رو به عنوان دیگه در زمان رضا شاه به عنوان این که این مجنونه به دارالمجانین انداختن و در سال 1313 فوت میکنه در دارالمجانین. آدم فوق العاده شعری ترجمه کرده از صابر، میگه دست مزن چشم ببستم دو دست، راه مرو چشم دو پایم شکست، حرف مزن قد نمودم سخن، نطق مکن چشم ببستم دهن، هیچ نفهم این سخن انبان مکن، خواهش نافهمی انسان مکن، لال شوم کور شوم کر شوم، نیک محاله که من خر شوم. من دوی همچو خران زیر بار، سرز فضای بشریت در آر. ببینید این ترجمه بسیار قشنگ، ولی ترکیش هم اجازه بدی بخونم که ترکیش هم قشنگه، یعنی نشون میده که صابر چه شاعر بزرگی بوده. گرمه باشسته یومارم جزداره چشما میبندم، دیمه مطیم کسرم سوزدارم، بیرسه زشید من گلاهون بالارم، حرفی نشنو گوشم میبندم، گلمه نخند پکی شام و سهر آلارم، شب و صبح میخندم میگریم، گانما باجار مرام نمیتوانم، نفهم نمیتوانم، منی معذور دود منی معذور دار، بیرسه تکلیف محاله اونو دود. این چنی ما تکلیف محال رو فراموش کن، گابر این گانمه اولار میگانم ما، آیا ممکن است آدم نفهمد؟ مجبور ناری چرا اولو بیاد میام ما توی آتشدان بودن نسوختن، امکان داره ایل خموش آتش سوزانونی، گل من آسوده هم از عضوی هم جانوی، از این حرف بگذر هم منو خاموش کن، هم منو راحت کن هم خودتو. حالا میخواید من اون شعرها رو اون شعرها رو براتون اگر بدم؟ البته خیلی خیلی ناقص بود به طور کلی، یعنی فوق العاده بحث
از لحاظ تکنیک و فلان میخواستم مثلا لااقل یکی دو تا از چند پند بخونم که تکنیک های مختلفی به کار میبره و فلان که امکان نداره. من اگر خواستید بیارید من براتون شرح بدم. این سلاید اول اگر بتونم من اینجا ببینید اینجا تنز رو اولیه دیگه. ببینید این حمله به مجلس از ملا نصرالدین. این فقاره میشه گفت که این یکی از کشفیات اخیر منه. شما تصورش بکنید 90 روز پیش از به توپ بسته شدن مجلس در 23 ژوئن 1908 این پیش بینی میکنه. روزنامه ملا نصرالدین حمله به مشروطه پارلمان رو پیش بینی میکنه. میشنوید صدای منو؟ بله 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 میشنوید. بله یعنی جالب اینجاست که این شیخ فضل الله نوریه سوار بر شیطان و این رحیم خانه. منتها در 90 روز بعد فلواقع جای رحیم خان رو رحیم خان چلپیانلو رو شبشال میگیره. شبشال اهل اوکراین بود، از زردشت، از یهودیان چیز اوکراین که بعدا مسلمان میشه و به حج میره و اسکاله میشه و خلاف داستان عجیب غریبی داره. این یعنی توجه کنی که 3 ماه یعنی 90 روز دیگه 3 ماه پیش از این که مجلس به توپ بسته بشه این رو پیش بینی میکنه. این خیلی جالبه. دومیش سلاید بعدی ببینید اینجا این وضعیست که وضع ایران بعد از این که به اصطلاح چیز فرار میکنه به خل میشه. یعنی محمد علی شاه ملوک توایفیه، یعنی خیلی مسخره میگه ممالک ایران جماهیر متفقه آمریکا، مثلا سلطنت ماکو اقبال السلطنه، شاهی تبریز میر هاشم که مشکلی بود، امیری مراغه حاسمت خان، حکومت اردبیل همینجوری که این رو نشون میده. من اینا رو فارسیش کردم در اسب ترکیه. بعدی توجه میکنم سومی این ببینید این روزنامه آذربایجانه که در تبریز چاپ میشده 1908. دولت نشسته بر شاه، شاخ قدرت به اصطلاح مملکت داره میبره، مردم هم تضرع میکنن که بابا آخه نشستی بر شاه چرا شاخ رو میبری. این هم اولین شماره ملا نصرالدینه. میگه شعر بسیار مشهوری داره که میگه بگذار بخوابد نزن تیر نزن نکشتاد، بیداری اینها نکند خاطر من شاد، تک تک شده بیدار اگر بار خدا داد، نزن مردم بیدار بشن. اینا نگاه کنید اینا. من بیشتر میخوام شباهت این روزنامه ها رو نشون بدم. ببینید اینجا این طرف چپ بیشیخ با چراغ همی گشت گرد شهر که از دیو و دد ملولم و انسانم آرزوست. این صابره دنبال انسان میگرده ملا نصرالدینه. اینم تنبیه که در تهران چاپ می شده.
اینجا میگه چند روز است که ما شب و روز با چراغ برداشته دنبال یک نفر مصلح خیرخواه و درستکار میگردیم که چه مشروط خواه هر کسی باشد. شمع ما نزدیک است تمام شود، هنوز آن شخص را پیدا نکردیم. سلاید بعدی فکر کنم این سلاید بله این شما توضیح این سلاید میدید بله خب اینو توجه کردید بله دیشه یک باچه را خمی گرد بله سلاید بعدی اینم کردم دشمنان مطبوعات دشمنان مشروط مطبوعات از ملا نصرالدین اینو میبینید شما این کاریکاتورها رو دو نفر آلمانی میکشیدن اشمرلین و رومر اینها فوق‌العاده خوب بودن و کاریکاتورها میبینید چقدر با حالته و من اصلش رو دارم که خیلی هم نایابه اصل اینا رو ملا نصرالدین به طور کلی 32 سال در اومد یک سال قبل از سور اسرافیل در اومد 1906 و سور اسرافیل 1907 شروع شد سلاید بعدی اکثر اینا از لحاظ کاراکتر کشیدن فوق العاده قشنگه و بیشتر اینا رو جلیل ممدخلی زاده براشون شرحی میداده اینا میکشیدن سلاید بعدی رنگامیزیشون هم محشره ببینیم این چیه تنبیه تنبیه غمخوار ملت ببینید چه کمش چقدر گنده هست میز عجایب هم روزنامه ناهیده توجه میکنی هر کسی پشت این میز می نشینه مردم رو به صورت حیوانات میبینه خیلی قشنگه ببینید چه واقعا جالب ها در روزگار بعدی ببینید اینم همون داستانی که گفتم ببینید اینجا ملت ایرانی که مریض مادر وطن هم اینجا حفظش میکنه و اینا هم قاجاران هم. و ملا نصرالدین هم همیشه سرک میکشه اینجا هم نگاه کنید انگلیس و روس هم دارن منتظرن بعدی اینم ببینید اینم رعیت اینم یک نایبه نه انگلیس و روس رو گفتیم اون بره بر من جلوتر نرم نه بر نه این گلن مول بعدم بریم به خانه یغما بر ایران خانه یغما ایران خانه یغما ببینید روس و انگلیس نشستن پلو ایران رو میخورم با برهشم به عثمانی هم تعارف میکنن که شما هم بفرمایید اینم بحران کابینه در ایرانه هر کسی صندلی خودشو داره ببین چقدر قشنگم اینا خیلی خیلی بیاس محشر هم اینا اون وقت اجازه بدید بعدش چه؟ اینم رعیته من حالا خیلی هاشو نیاوردم خیلی زیاده مردم میگه با از بزرگان خود فرمان برداری کنن سه طبقه هست اولی خانه که سبیلای بزرگی داره وسط ملاست اون یکی هم یه طبقه دیگه هست نمیدونم کیه و این داره نشستن روی ملت
این هم فوق‌العاده قشنگی به نظر من. عدی. این قبرستان روزنامه‌ای بسته شده است. از آذربایجان 1908 80 سال بعد آرام از نیکاگین کوسر در سوم خرداد یکی مونده، یک روزنامه مونده، میگه راستشو بگو تو جوری نیستی، تو نیستی به تونستی به یک سالگی برسی. ببینید که جالب این دوتا. اینم مالک و زاره، این از ملا نصرالدین که ببینید دیگه. اینم تقسیم مروبته، یعنی که مروبت تقسیم شده. نه تقسیم مروبت ببینید، یعنی این همه مال مالکه، این همه سوس رنجبره، این هم که رنج مباشره. یعنی خیلی کم. بعدش این هم نگاه کنی، مردم در در بخارا، ملا نصرالدین خوانندگان خیلی زیادی داشته و تیراژش هم به طور متوسط از 20,000 بیشتر بوده و مردم از روزنامه فروش میترسن، میرن، قرار میکنن. این همین داستان در آذربایجان است، یعنی مردم این روزنامه فروشه، البته به خوبی اونا کشیده نشده ولی میخوان سنگ بندازن جلوش، دارن سنگ بهش پرتاب میکنن. بعدش بعدن 11 دیگه اینو گفتیم، اینم گفتیم، نگفتین اینو، این نگفتین مولا نصرالدینه، بعد مرد و زن مولا نصرالدین، اینو گفتم دیگه، مرد و زن مولا نصرالدینش. آره ببین چقدر قشنگی، مرد و زن از مولا نصرالدین از شاهکار هست. همه چیز سوار زن، بچه هم پشتشه، این تارزن ها سوار اسبه. این یکی رو نگاه کنید، میگه خواهد اون چی میگن، اون لباس، نه لباس نه، چی میگن به عبا، مال بچه رو بده که من هم ببرم بشویم. همه چی، همه بار زندگی برای زنه. عجیب، این طرفدار فوق‌العاده جان، طرفدار چیز زن بود، نهضت زنان. آنو میکنی پدر به چیز میگه که، به دختره میگه که بیا گم شو، برو تو خونه، دیگه وقت بازی تو گذشته، مولا عمو آمده عرض تو رو بخونه. خدا عقل این بچه رو. آره و این واقعیت ها، مثلا وقتی که من خودم شنیدم که پدر، یعنی مادر بزرگ پدری من که به چیز امیر کبیر هم میرسه، یعنی از نواده های امیر کبیر بود، از پسر، از زن اولش، از پسرش یعنی دیگه، و اینو وقتی که آوردن تو مجمعی بزرگی آوردن، اسباب بازی هاش هم با خودشون بچه کنی، تربیت بچه، بچه لوس از مارلا نصرت. آره مثل افغانستان. ببینیم بچه چقدر لوسه. بعدی حمام عمومی، حمام عمومی از ملا نصرالدین. شما باید شعر اینو به ترکی بخونید که
وصف این عموم چیه؟ تو آب چه چیزها هست؟ چیزی حیواناتی هستن. بعدی یادم هست سالها پیش وقتی که من با رفته بودیم کربلا و من یک شب صبح رفتم حمام، حمام عمومی تقریبا شبیه من پرده رو که بست دادم همینطور سرها بیرون اومده بود، من از همونجا برگشتم. یاد من، منو یاد اونجا میندازه. این 1337 بعدی در احترام به تازه عروس. اینو نگاه کن، چه احترامه. اینو احترام به تازه عروس. تازه عروس اونقدر کوچولوست که تو بغلش کردن، یه ماه بعد کتکش میزنه. به بچه عالی. به بعدی. البته خیلی زیاد هست از اینا. آن اینم ببینید، اینم این دختره میخواد بره مدرسه، پدره نمیذاره. نه همه شبیه افغانستانه. آره اینن همونه دیگه، میگه که باید وقت تو دیگه، وقت درس خوندن گذشته، باید عروسی کنی. در صورت این یکی، این مولا نصرالدینه، میخواد زن جوان رو به دارالعلم انسانیت ببره. برکل در مراسم محرم. آه این دیگه خیلیه. محرم خیلی قشنگه. میگه در مراسم محرم لعنت بر تمام مشروطه خواهان و روزنامه نگاران، مردم هم میگن آمین یا رب العالم. شای خدای بس. بعدی این یکی هم خیلی داستان قشنگی، این صحنه خیلی مشهوری است، با کدا مشکته کنده آشورا جدی. مشکته یه دهکده ایست نزدیک باکو، تقریبا 10-12 میل فاصله داره، شمال باکوست. اونجا حال خیلی این چیز هم مذهبی هم. این هم روز عاشورا غم زنیست. بعدی البته شعر خیلی جالبی از بهار هست به اسم من باکیم. باکیم یعنی گریه میکنم از بوکا. میگه که راجب غم زنان میزنه، میگه که چی را به سر خودت میزنی، اگر میخوایی اون چمچی را بر سر دشمن بزن. برکل. بعدی این آخری هم دیگه، آخری هم اینو من از چیز برداشتم، این این شهر رو من از اینترنت برداشتم، از جالب اینه که اینن از کتاب من نقل کردن. همین جوری هم من که بار برداشتم حسن جوادیش مونده، دکتر حسن جوادیش مونده، من کپی کردم اینو. میگه در ایام جنگ تا اوائل دوری سلطنت رضاشاه، یا تا زمانی که هنوز رضاشاه تمام قلمها را نشکسته بود، انتقادات و طرزهای جالب سیاسی در روزنامه ها نشر می‌یافتند و در بعضی موارد نویسندگان وسایل جالبی مسائل متوسل می‌شدند تا بتوانند عقاید مخالف خود را بی مناسبت به گوش مردم برسانند. در اینجا دو تا روزنامه هست، یکی روزنامه ناهیده و یکی روزنامه سباست و اینجا نسیم سباست. ببینید شما، خیلی جالبه، شما اینا اگر بتونید بخونید خیلی قشنگه. اگر به طور ورتیکال بخونید و
به صورت معمولی بخونی یه معنا میده، به صورت به عمودی بخونی یه جور دیگه. گوشه عقاید رضای ملت بر این است که قاعد ایران حکومت خانخانی و ملوک توایفی را از دست یک مشت بی سواد برهاند و مملکت ایران مانند ممالک مهم اروپا که مقدرات خودشون را تعیین میکنند بشود، که وزرای خود را به مسئولیت خود تعیین نموده و رئیس عالی خود را خود انتخاب کند. هرگاه ملتی به واسطه موانع نتوانست مقررات خود را با دست خود تعیین در قضایا به مجلس به اراده نمایندگان تشکیل کرده خود را زنده به عالم معرفی کند، نمیتواند در این دنیای امروزه زندگی مستقیل بیابد. همینطوری شرمیده که رضا شاه خیلی آدم بزرگیه، ولی اگر اینطوری بخونید ببینید چی میشه. رضاخان بی سواد که وزرای خود را نتوانست به مجلس معرفی بنماید چطور لایق ریاست جمهور است؟ تأمینات نمیگذارد آزادانه بنویسیم. رضا ما موشح عقاید حقه خود را، اگر این یکی از جور دیگه بخونید حقه میشه، در صورت اینجا حقه میشه. باز حقه خود را می نویسیم بر رسولان پیام باشد و بس. مرسی، خیلی ممنون. میبینی چه جالبه؟ این رو جالب اینجاست که اینو بهار محض اینکه از سانسور رد بشه اینو اینجوری نوشت. سانسور چه متوجه نشد گفت چطور که توش مخالف رضا شاهی، گفت که دیگه نمیشه دیگه، من نمیتونم چیزی بگم. گفت برو از اینا بیشتر بنویس. بعدن در مسجد شاه یکی از واعظین برمیخیزه بگه مردم اینو اینجوری بخونید، عمودی بخونید. و وقتی که اینو میفهمن مدیر نسیم سبا از ترس به مجلس فرار میکنه و متعصب میشه. اینم قرار از سانسوره. آقای دکتر این بردارین دیگه از سر.